سلام، امیدوارم که خوب و خوش باشین و درس‌ها رو تا اینجا دنبال کرده باشین. درسی که این هفته می‌خوایم با هم دیگه بزنیم تمرین خیلی خوبیه برای ریزهای چهارتایی سریع‌تر. مضراب پرانی شور هست از کتاب گلاین استاد مشکاتیان. از میزان اول شروع کنیم با هم نگاه کنیم. 2/4 2 تا دونه چنگ توی هر میزان داریم که با یه دونه چنگ آخرمون میزان اول شروع شده میفا وصل میشه به میزان بعدی که سل زرد داریم با 4 تا سل سفید، 2 زرد با 4 تا 2 سفید. 4 تا دونه چنگمون اینجوری شده که یه دونه چنگ اومده و یه بعدیمون 4 تا سلا چنگ اومده روی و دوباره این تکرار شده 1 و 2 و میشه 1 و 2 و توی و هم 4 تا میزنم 1 و 2 و بام برا برا بام برا برا 1 تا 3 4 1 تا 3 4. میزان بعدی دوباره این همینه، سل با 2 بم. این دو میزان با هم دیگه که پایشه میشه میزان بعدی سل سی لا سل، بعد یه نوت پایین تر، بعد دوباره پایین تر می سل فا می. بعدی که میشه ره فا میره، چون ره زرد ما کرون هست، اونجایی که اومده روی ره زرد و نمیخوایم فعلا کوکمون رو به خاطر این یه قطعه عوض کنیم، میایم روی سفید میزنیم یه تیکش، و ره فا میره رو سفید میزنیم. میوامون هم کرونه. بعدی دو سی دوره دوباره رو سفید. بعد از می که میخوایم بریم بالا میشه می کرون، دوباره برمیگردیم رو سفید و دوباره پایه که اول زدیم. پس این یه خطی که زدیم، اگه الان بخوام پشت سر هم دیگه بزنم اون قسمتیش که میاد رو زرد و بیام رو سفید، اون 4 تای رفا میره و 4 تای دو سی دوره رو سفید زدم. میشه یکی پایین تر به ره که میرسه میام رو سفید و بعد از 2 میرم بالا، می فا سل لا رو سفید پایه 1 و 2 و ادامه سل لا سی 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 لا. دوباره پایه، این دفعه با سی و فاه، سی لا سی ره دو سی لا سل، بعد روی لا وای میسه. عین همین یه نوت اومده پایین تر از فا، بعدی میره روی دوباره مثل همینه، میره روی سیمای سفید سلاسی و پایمون رو به جای اینکه 4 تا سلا چنگ روی سی نگه داره، این دفعه سی و فا رو داره میزنه. سی و فای زرد با سی فا سی فای سفید. بعدی این همون قبلی هست، این دفعه بالا یه نوت پایین تر اومده، دوباره پایه مثل اول. بعدی این همینه، یه نوت رفته بالاتر، دوباره چون رای زرد ما کرونه میایم روی سیمای سفید میزنیم. ری بعدی اونم که تکه با ری سفید میزنیم. ادامهش یه نوت پایین تر، همین یه نوت میاد پایین. دوباره مثل اول درس رو ره اومدیم، میایم رو سفید. ره دو سی دو ره، به می که میرسیم میتونیم بیایم پشت میتونیم بیایم روی سیمای سفید. آخر این 4 مضراب رو توی خود کتاب با یه حالت آوازی تموم کرده، ولی چون ما هنوز نرفتیم تو قسمت آواز زدن و گوشه ها، با یه دو سل تمومش کردم، یعنی آخرش رو کردیم فالا و روی سل تمومش کردیم. میزان آخر ره دو سی دو ره می فا سل، به جای اینکه بزنم زدم فالا و روی سل تمومش کردم و دو جفت سل جفت. حالا یه بار کلش رو میزنم.
این درس تمرین خیلی خوبیه برای ریزهای 4 تایی. مثل قبل از آروم با ریتم شمرده تر شروع کنی و تا اونجایی که میتونین و ترتمیز هنوز ریزاتون میتونین سرعتش رو ببرین بالا.